میگفت عشقم ابوالفضل العباس بود. یه مشک داشتم، مشک آب میکردم، میرفتم تو دسته ها، به گریه کنا، به سینه زنا، به زنجیر زنا آب میدم. 8 محرم آب دادم به گریه کنای ابی عبدالله. برگشتم خونه، کلید انداختم رفتم تو. تا چشم افتاد به دخترم حالم بد شد. آقای من دختر دارم 6 ساله است، مادرزادی فلجه. دختر تا بچه است، یه خورده بزرگ بشه فلج بشه دیگه نمیتونه جست و خیز کنه، سری پژمرده میشه میمیره. دستشو اینجوری بالا. گفت بابا اومدی؟ میگه حالم گرفته شد. مشکو برداشتم رفتم توی اتاق، کوبیدم زمین، نشستم رو به کربلا. گفتم یا ابوالفضل ببین، من نوکر تو هستم یا نیستم؟ من مثل تو سقایی میکنم یا نمیکنم؟ تا کی بشینم طعنه بشنوم؟ تو که عشقت ابوالفضل باب الهوائجه، چرا شفای دخترتو نمیگیری؟ گفتم یا ابوالفضل، یا تا فردا ظهر که روز تاسوعاست بچه‌مو شفا میدی، یا فردا ظهر یه چاقو برمیدارم این مشکو میبرم زیر پای سینه زنا، پاره پاره میکنم میرزم زیر پاشون، میگم بابا به خدا از عباس کاری نمیاد، ما مثلا نوکرشیم، هی رو زدیم بچه ما رو شفا نداد. میگه خوابیدم. ساعت 9 صبح از صدای طبل و سنج و زنجیر و روزه از خواب پا شدم. گفتم برم زودتر مشکم آب کنم. مشکو برداشتم، یاد دیشب افتادم. ای وای چه درشتی به عباس کرده بودم. خاک به دهانم، من سر عباس داد زدم. میگه مشکم آب خنک کردم، رفتم تو اتاق، همونجا نشستم گردنمو کج کردم. گفتم آقا نفهمیدم، آقا غلط کردم، بچه‌م هم شفا ندادی، نده فدای سرت، این نوکری تو از من نگیر. اومدم تو دسته، کفشام دم در خونه در آوردم، پا به رهنه میرفتم. ظهر شد، آب مشک من تموم شد. برگشتم خونه، همینطور پریشون بودم، حواسم نبود، دستم رفت رو زنگ که زدم، یهو یادم اومد دخترم تو خونه تنهاست، فلجه دیگه. گفتم وای الان دل دخترم میسوزه، نمیتونه درو وا کنه. میگه کی پشت دره؟ دست بردم جیبم کلیدو در بیارم، دیدم آیفون خورد در باز شد. گفتم کی تو خونه ماست؟ کسی قرار نبوده بیاد. یا حسین. دویدم تو خونه، دیدم دخترم دستشو گذاشته رو سرش میچرخه، هی میگه یا ابوالفضل. گفت بابا اینجوری دراز کشیده بودم، صدای دسته‌ها می اومد، ای ساقی لب تشنگان، ای جان جانان. من همینجور پاهم که کار نمیکنه، با این دستم سینه میزدم، یهو دیدم یه آقای بغل تختم ایستاده. گفتم آقا شما کی هستی؟ گفت من ارباب پدرت ابوالفضلم. میگه دست کشید رو پاهای من، گفت دخترم بلند شو. گفتم آقا نمیتونم، فرمود من میگم بلند شو. گفت بلند شدم، یهو دیدم آقا سرش انداخت پایین. فرمود دخترم. گفت به بابات بگو ظهر نشده اومدم، ولی تو رو خدا مشکو پاره نکن. یه بار مشک من تو کربلا پاره شد بس.